من حسام معینی ام و اینجا نویسندگی خلاقه. چند سال پیش بود که به فکرم رسید یه گروه نویسندگی تشکیل بدم و به صورت عملی یه سری از اشکالاتی که تو داستان‌های ارسالی بودش رو رفع کنم. یه جورایی مثل کارگاه رفع اشکال بودش این جلسات. روند کار به این شکل بودش که یه موضوع داستان نویسی تو گروه میذاشتم و میخواستم که بر اساس اون موضوع شرکت کننده ها داستان کوتاه بنویسن. خب خیلی استقبال خوب بودش و بعضی وقتا انقدر تعداد داستان‌های ارسالی زیاد میشد که با چشمای خوابالود و نیمه بسته هم داشتم داستان میخوندم و کامنت میدادم. بعد چندین دوره بررسی این داستان‌های ارسالی احساس کردم کامنت هایی که دارم میدم خیلی تکراری شده، چون جاهایی که نویسنده ها ضعف داشتن خیلی شبیه به هم به نظر میرسید. حالا جدا از ضعف‌های تئوریکی که بیشتر نویسنده ها ممکنه داشته باشن، مثل مشکلات دستور زبان و این چنین مشکلات، چند تا مورد بودش که تو اولین نگاه به داستان‌ها سری میومد تو چشم و از خوندن ادامه داستان یه جورایی احساس ناامیدی میکردم، بدبین میشدم و احساس میکردم که چیز خوبی از این داستانه قرار نیست در بیاد. حالا تو این ویدیو میخوام در مورد این موارد که سریع دست شما رو به عنوان یه نویسنده تازه کار رو میکنه صحبت بکنم. اولین موضوع شعار دادن و نتیجه گیریه. فکر میکنم هممون میدونیم شعار چیه، همون حرف بدون عمل. تو داستان نویسی هم یه جورایی همین اتفاق میفته. نویسنده بدون اینکه پیامش رو در رفتار کاراکترها، اتفاقات و بطن داستان بذاره، میذاردش در قالب یه جمله قشنگ و تحویل خواننده میده. حالا این جمله رو یا کاراکترها میگن یا اینکه راوی میگه. مثل جمله یه خداحافظی تلخ بهتر از یه تلخی بی پایانه. جمله کم آشناس فکر میکنم. این جمله ها اگه از دل داستان بیرون نیاد فقط جنبه دکوری و تزیینی داره. پس تا اونجایی که میشه باید سعی کنیم جمله قصار نگیم وسط داستانمون. حالا نتیجه گیری چیه؟ نتیجه گیری هم تقریبا شبیه شعاره، ولی فرقش اینجاست که خیلی ریتمیک و قشنگ نیستش. بعضی وقتا نویسنده ها احساس میکنن که اون چیزی که میخواستن رو وقتی به انتهای داستان میرسن نتونستن بگن، یا اینکه دوست ندارن خواننده برداشت‌های متفاوت داشته باشه. به صورت مستقیم میخوان این محتوا رو تزریق کنن بهش، پس میان نتیجه گیری میکنن. مثلا راوی آخر داستان میگه او بعد از اینکه این قضیه رو فهمید متوجه شد که دیگه ازدواج دوست داشتن نیست و برای نگه داشتن رابطه باید تلاش کرد. همیشه باید حواستون باشه که خواننده اومده داستان بخونه و زندگی آدمای مختلف رو ببینه، وگرنه اگه برای شعار و نتیجه گیری اینجا بودش میرفت سراغ ریلز های اینستاگرام، اون سخنرانی های انگیزشی که زیر 2 دقیقه بهت میگن باید چیکار کنی با زندگیت. هر وقت آخر داستانتون رسیدید و دیدید که میخواین از این جمله بگین، بهتره برگردین عقب و دوباره شروع بکنید به بازنویسی داستانتون. قسمت هایی رو که فکر میکنید به درد نمیخوره پاک کنید، قسمت هایی رو پررنگ کنید، جایی که فکر میکنید دارین اشاره مستقیم میکنید با غیر مستقیم کردن اشارهتون اون رو بذارین تو داستان منعکس بشه. اگه میخواید مثلا بگین که دروغ مصلحتی میتونه زندگی ها رو نابود بکنه، روی اتفاقها و پیامدهای این موضوع بیشتر مانور بدید، یا نشون بدید که آخر داستان وقتی شرایط مشابه پیش میاد کاراکتر از دروغ گفتن مصلحتی امتناع میکنه و اینطوری خیلی تاثیرگذارتر میشه، نگاه موعظانه و پندگونه هم توش نیست. موضوع بعد دور شدن از واقعیت یا حقیقته. تو گروه نویسندگی که در موردش صحبت کردم یه موضوع داشتیم که توش یه نفر میخواست خودکشی کنه و کاراکتر اصلی تلاش میکنه که جلوی خودکشی اون فرد رو بگیره. تو همه داستانهایی که برای ما فرستادن اونی که میخواست خودکشی بکنه از تصمیمش صرف نظر میکرد. یه دلیل برای زندگی کردن به فرد افسرده داده میشد و اون هم بدون چونه زدن و هیچ چیزی میپذیرفت این قضیه رو، با جملات شعارگونه و کلیشه‌ای که مثل دنیا زیباست و باید زندگی کنی و از این حرفا. چرا حالا این اتفاق افتاده بود؟ چون منطق داستانی نبود که داستان رو جلو میبرد. این خواسته نویسنده بود. نویسنده دوست داشت که داستانش پایان خوش داشته باشه و پیام اخلاقی هم داشته باشه. پس طوری داستان رو میچرخون که خودش دوست داشت اونطوری باشه. برای اینکه اسیر این دام نشیم باید تحقیق کنیم در مورد موضوع و کاراکترامون.
درسته که کسی هنوز دور و برمون نمیخواد خودکشی کنه بریم باهاش صحبت بکنیم، ولی در مورد رفتارشون که میتونیم تحقیق کنیم ببینیم آیا واقعا همه افرادی که قصد خودکشی دارن با صحبت یه نفر دیگه از این کار دست میکشن. کسی بوده که گوش نده و خودشو بندازه پایین و خودشو بکشه؟ این کاراکتر هر تصمیمی بگیره مهم نیست واسه ما، چه خودشو بکشه چه نکشه. مهم اینه داستان بر اساس واقعیت و منطق خودش پیش بره و اونطوری نباشه شما اون چیزی رو که میخواین بهش تزریق بکنید. موضوع بعدی خلاصه نویسی یا زیاده گوییه. یکی از نشونه های نویسنده های تازه کار افراط و تفریطه. مثلا وقتی یه نویسنده تازه کار میبینه که توی تکنیک احساس راحتی میکنه و خوبه، انقدر ازش استفاده میکنه که حوصله مخاطب رو به کلی سر میبره. اگه تو تشبیه کردن یا تو توصیف خوبه، میبینیم که از کاشی‌های حوض خونه تا دکمه پیراهن راننده تاکسی رو داره توصیف میکنه. دیگه واقعا حوصله سربر میشه و اصلا یادمون میره که داستان داره چی میشه. عکسش هم وجود داره. خیلی مثلا دیالوگ نویسی یا صحنه پردازی بلد نیست، کلا بیخیال صحنه گذاشتن تو داستانش میشه و همه چی رو راوی روایت میکنه. پس ضعف‌ها و قدرت‌هامون تو تکنیک‌ها نباید تاثیرگذار باشه توی سیر طبیعی داستان و اون داستانی که میخوایم بگیم. موضوع بعدی عدم استفاده از صحنه پردازیه. اول یک توضیح کوتاه بدم برای اونایی که نمیدونن منظورمون از صحنه چیه. صحنه اون جاییه که کاراکترها با هم روبرو میشن، دیالوگ شکل میگیره و پیرنگ ساخته میشه. تو اونجا کاراکترها خودشون نشون میدن از طریق دیالوگ‌ها و رفتارشون و کشمکش هم شروع میکنه به اتفاق افتادن. بیشتر داستان‌های نویسنده‌های تازه کار اصلا صحنه نداره. نویسنده به جای اینکه تلاش کنه یه صحنه‌ای بسازه که کاراکترها خودشون رو از طریق دیالوگ‌ها نشون بدن، به خبری روایت کردن و گفتن اکتفا میکنه. ارجحیت نشون دادن یا همون صحنه پردازی نسبت به گفتن یکی از مقدمات داستان نویسیه که دیوید لاج اون رو اینطوری توضیح میده. صحنه باید به صورت دراماتیک طراحی شود، بدین شکل که در آن گفتگو جریان داشته باشد و آن چیزی که در ذهن کاراکترها میگذرد جامعه عمل به خود بپوشد و با عمل در تقابل با سایر نیروها قرار بگیرد. هر صحنه در بردارنده پیامی است و باید به شکلی طراحی شده باشد که به برملا کردن هرچه بیشتر انگیزه ها و خصایص کاراکترها بیانجامد. به عبارت دیگر، خلق صحنه یعنی ایجاد این امکان برای داستان که بتواند خودش را نشان بدهد جای آن که شما تعریفش کنید. خب از صحنه که مشخص شد چیه، گفتنم اونجایی که راوی یه چیزی رو تعریف میکنه. مثلا راوی میگه که 5 سال گذشت و اتفاقی بین آن دو نیفتاد تا اینکه یک روز در کافه همدیگر را بعد از 5 سال دیدن. البته منظور دیوید لاج این نیستش که استفاده کردن از گفتن و روایت گناه و نباید برین سمتش. اتفاقهایی که اهمیت کمتری دارن باید با گفتن از روشون سریعتر عبور کنیم و به اتفاقهای مهمتر که صحنه ها هستن بپردازیم. مثلا تو مثالی که زدم اهمیتی نداره که این 5 سال چه اتفاقی افتاد، پس با روایت و گفتن از روش میگذریم، ولی اون قسمت مهم که دیدارشونه یه فرصت صحنه پردازی برای ما فراهم میکنه که باید از این فرصت بیشترین بهره رو ببریم. خب ممنونم از این که تا اینجای ویدیو همراه من بودین. مثل همیشه بدونید که حمایتتون باعث دلگرمیه. حتما ویدیو رو لایک کنید و نظراتتون رو به هم بگین. برای مطالب بیشتر در مورد دنیای نویسندگی و داستان نویسی هم سابسکرایب فراموشتون نشه. خیلی مخلصیم. تا بعد.